مامان بزرگ حتما عصبانیه. هنوز صبحونه نخورده نه؟ لباستو بپوش. صبح ساعت 5 صبحونه میخوره، الان ساعت 8 شده. نمیتونه گرسنگی رو تحمل کنه، حالش خیلی بد میشه. بهش صبحونه دادم حاله، الان پیشش بودم. تو؟ گوش کن، ممکنه دوباره گرسنش بشه. خب برایش صبحونه درست کردم دیگه حاله. من که برنامه غذاییشو نمیدونم. نه من چطوری؟ گوش کن، تو هم که صبحونه نخوردی. ساعت چند میخوری؟ خیلی خوب، دوش بگیر بیا پایین سر میز، زود باش. نه من نه. 10 دقیقه وقت داری حاله. برو دیگه. صبح خیر. بیا حاله، بشین اینجا. حالا اینجا نمیشینه. حمزه این پیش ما نمیشینه. من رگ دستمو میزنم. مامان خواهش میکنم، چی کار داری میکنی؟ بهش بگو از اینجا بره. مامان خواهش میکنم ولش کنی. حاله لطفا از اینجا برو. حاله برو لطفا، ولش کنی. دارین چی کار میکنی؟ حاله چی شده؟ خوبی؟ بشین. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.